سلام دوستای عزیز، خوش اومدید به اون ویدیو آموزشی دیگه که میخوام برای شما موضوع کنم که چطور میتونیم در تیک تاک فعال باشیم و کسی فعال بودن ما رو نبینه. حالت فعال غیر فعال بسازیم، حالت فعال بودن ما رو. قدم نخست میریم تیک تاک رو باز میکنیم. تیک تاک رو باز کردیم. روی این 3 نقطه بالا میزنیم، روی ستینگ پرایوسی کلیک میکنیم، بعد روی پرایوسی، بعد روی اکتیویتی استاتوس. این اگر تیک باشد حالت فعال بودنتون در تیک تاک نشان میده که فالوورهایتون هست، میبینه که فعال هستین. اگر این تیک نباشه، این غیر فعال باشه، دوستایتون همین الان در تیک تاک فعال هم هستیم، کسی دیده نمیدونه که فعال هست. ببینید این بود ویدیو این هفته. هفته دیگه دوستای عزیز خوشحال باشین. اگر ویدیو خوشتون اومد لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره.